عزیزان درود. امروز بسیار خوشحال شدم هنگامی که عکس پدرم رو دیدم بر فراز سن اجرای شما و اینکه سپاسگزارم که یاد پدرم رو زنده می‌دارید و دلگرمی ما هستین و بهمون یادآوری می‌کنید که او هست با موسیقیش. جناب دکتر مسعود اسماعیل‌زاده از دوستداران فروتن ادبیات و شعر ایران را خدمتتون معرفی کنم. ایشان بنیانگذار انجمن ادبی حافظ و برنامه سخن عشق می باشند که مدت 6 سال است در شهر ونکوور فعالیت می کند. ایشان با فرازهایی از زندگی و آثار استاد مشکاتیان ما را آشنا خواهند کرد. With no further ado, ladies and gentlemen, I'd like to introduce you to Dr. Mas'ud Ismailzadeh. ای مطرب عشق، ای مطرب عشق که در کون و مکان نیست شعری بجز از غلغله چنگ و ربابت، در دیر و حرم زخمه سنتور عبادت، در دیر و حرم زخمه سنتور عبادت، حاجی به حجازت زد و راهب به رهابت. این آه برفشان به سوی عرش الهی، خواهم که به گردی نرسد تیر شهابت. شهریست به همیار و من یکی تنها، ای دل
به تو باکی نه که پاک است حسابت. سلام عرض میکنم خدمت همه دوستان عزیز و بسیار خوشحالم که به من این افتخار داده شده که از یکی از برجستگان و افتخارات هنر و موسیقی ایران پرویز مشکاتیان اینجا یادی بکنم. بسیار موجب افتخار من است. پرویز مشکاتیان که در سالهای فعالیت خود و عمر نسبتاً کوتاه 54 سالش که فعالیت هنری موسیقی خود را از سالهای قبل از انقلاب سال 57 در ایران شروع کرد و با بسیاری از بزرگان ایران، بزرگان موسیقی ایران، بزرگان شعر ایران همکاری کرد و آثار بیادماندنی به بار آورد و از خوانندگان سرشناسی چون محمد رضا شجریان، شهرام ناظری و ایرج بسطامی از جمله کسانی هستند که با این بزرگوار همکاری داشتند. شاید بسیاری از ایرانیان اسم پرویز مشکاتیان را با آلبوم معروف شیدایی شنیده باشند که از جمله اولین کارهایی در بعد از انقلاب باشد، ولی فعالیت ایشون همونطوری که خدمتتون عرض کردم از سالهای قبل شروع شده بود. آلبوم شیدایی رو حتما یادتون هست. در همه دیر مغان نیست چون من شیدایی، خرقه جایی گرو و باد و دفتر جایی، و دل که آینه صافی است غباری دارد و الی آخر. پرویز جوان هرچند نوازندگی را از پدرش، نوازندگی سنتور را از پدرش آموخت، ولی به زودی از نیشابور به تهران رفت تا در محضر استادان موسیقی بیشتر بیاموزد و آخرین دستاوردهایشان را فرا بگیرد. این چنین بود که نسل رویایی موسیقی ایران با پیوستن او به یارانش شکل گرفت، از جمله محمد رضا شجریان، محمد رضا لطفی، پریسا و حسین علیزاده و چندی دیگر از این زمره هستند و در گروه عارف و شیداگرد هم آمدند و آثار بسیار زیبا و ماندگاری به دوستداران موسیقی ایرانی تقدیم کردند و بار دیگر موسیقی ایرانی را با مخاطبانش آشتی دادند. برجسته‌ترین زمان فعالیت مشکاتیان روزهای منتهی به انقلاب سال 57 بود که با تأسیس گروه چاوش عرضه شد کارهایی به نام گروه چاوش و از ماندگارترین موسیقی حماسی ایران می شود این کارها را به حساب آورد. نمونهش همراه شو عزیز تنها نمان به درد، که این درد مشترک هرگز جدا جدا درمان نمی شود. و همه به یاد داریم که تنها نوای موسیقی که می شنیدیم از رادیو و تلویزیون و که دلها رو بشه به صورتی گرم می کرد از این جمله بود و همچنین باعث پایدار ماندن موسیقی شدند به این ترتیب. هرچند ازدواج و جدایی پرویز مشکاتیان با دختر محمد رضا شجریان در همکاری این دو اثری گذاشت، ولی هیچگاه این دو بزرگوار همکاری با همدیگر را قطع نکردند و بعد از آن ازدواج و جدایی باز هم کارهای زیادی از این کارهای مشترکی از این دو عزیز به نظر دوستدارانشون رسید. نمونه این کار شعر معروف اخوان ثالث به نام قاصدک که با صدای محمد رضا شجریان و اجرا و موسیقی پرویز مشکاتیان به بازار عرضه شد. قاصدک، هان چه خبر آوردی؟ از کجا و از که خبر آوردی؟ و الی آخر آلبوم دود عود. آلبوم دود عود حتما می دانید که آلبوم دود عود اثر هنرمند ساکن شهرمون، موسیقیش، خالق موسیقی استاد کامبیز روشنروان است که متاسفانه اینجا تشریف ندارن،
واقعا موجب افتخار است که ایشون در این شهر هستند و باعث افتخار همه ما. موسیقی آلبوم دود و عود از کامبیز روشن روان و با اجرای موسیقی پرویز مشکاتیان و صدای محمد رضا شجریان. ای یوسف خوشنام ما، خوش می روی بر بام ما، ای برشکست جام ما، ای بردریده دام ما. کنسرت آخر پرویز مشکاتیان در سالن وزارت کشور با استقبال و بسیاری از با استقبال بسیاری از هموطنان روبرو شد و بسیار پرشور و جذاب برگزار شد. او در حالی دوستدارانش را تنها گذاشت که به نظر بسیاری از بزرگان فرهنگ و هنر ایران از ماندگارترین چهره‌های موسیقی ایران ایشان به شمار میاد. در مراسم تشییع او همایون شجریان قاصدکش را بدون نوای دلانگیز سنتور او در سکوت برای دوستدارانش اجرا کرد. Born in Nishabur in 1955, Meshkatian entered the Tehran Academy of Art, where he studied music theory and was introduced to Radif, which is the Persian classical music repertoire. Meshkatian was one of the founding members of the RF Ensemble, founded in 1977, as well as the Sheida Ensemble. He was also one of the founding members of the Chavush Artistic and Cultural Foundation. The Chavush Foundation has played a major role in the development of Iranian music for a few decades. Meshkatian toured Europe, Asia, and regularly performed in countries such as France, Germany, England, Sweden, Netherlands, and Denmark. In the spring of 1982, he published the book 20 Pieces for Santur. In spring of 1992, Meshkatian and RF Ensemble won the first prize of the Spirit of the Earth Festival in England. Meshkatian's collaboration with Mohammad Reza Shajarian produced some of the most beautiful recording of contemporary Persian traditional music, while continuing his work as a composer and researcher. Meshkatian was teaching music at Tehran University. برآر از سینه جان شعر شورانگیز دلخواهی، برآر از سینه جان شعر شورانگیز دلخواهی، مگر آن ماه را سازی بدین افسانه افسونت. نوایی تازه از ساز محبت در جهان سر کن، که از این آوا بیاسایی ز گردش های گردونش. نوایی تازه از ساز محبت در جهان سر کن، که از این آوا بیاسایی ز گردش های گردونش. به مهرآهنگ او روز و شبت را رنگ دیگر زن، که خود آگاهی از نیرنگ دوران و شبیخونش. از کنسرت لذت ببرید. Rose petals, let us scatter. The sky is heaven, let us shatter and come with a new design. بیا تا گل برافشانیم و می در ساغر اندازیم، فلک را سقف بشکافیم و طرحی نو در اندازیم. اگر غم لشکر انگیزد که خون عاشقان ریزد، من و ساقی به هم سازیم و بنیادش براندازیم. دوستان، همراه با هم دیگر خوش آمد میگوییم به هنرمندان گروه وشان. آقای حامین هنری، آقای علی سجادی، استاد پرویز نزاکتی،
خانم ساینا خالدی، خانم آتوسا نزاکتی، آقای علی رزمی و جناب رضا هنری. Thank you.
بخت آیین ندارم که در او می نگری خاک بازار نیرزم برو میگذری من چنان عاشق رویم که ز خود بیخبرم چنان فتنه خیشی که زما بی خبری بی خبری Thank you.
به بدنامی
کشیدم نهان کی ماند اون رازی که از او سازم محفل ما
شب گرده کشد زهی طرب ور بکشد زهی شرب کرم ز کس نبست این دل پر امید من گرچه سبا همی برد قصه من به هر طرف از قمه شایشی نشد از همه ابروی تو هیچ شایشی نشد و که در این خیال کرد عمر عزیز شد تلب Thank you.
Thank you.
آبرویم را نریزیده شباب است دگربستان را. عزیزان، امیدوارم که از قسمت اول برنامه لذت بردید. نیوشنده صاحب سخن را بر سر ذوق آورد. اونقدر جمع زیباست که من دلم میخواد بیشتر اینجا صحبت کنم. در این فرصت جای داره از کلیه کسانی که با حمایت خودشون اجرای این برنامه را میسر کردن تشکر و قدردانی کنیم. از اسپانسرهای این برنامه نورث شور کیا موتورز، خانم فهیمه کلهور، خانم پروین ربیعی، خانم پریسا آدرنگی و خانم شبنم کسایان، نورث وست فارمسی و همچنین حامیان این برنامه رامن اند سان کمپانی و همینطور دکور زیبایی صحنه از جناب آقای رامین هست، گل فروشی دایموند، مرکز هنری نوا، مؤسسه پرواز، سرای ایران، خانه فرهنگ و هنر ایران، سرای ایران بروشورهایی هم در زمینه فعالیت‌هاشون براتون تهیه کردن که میتونید بیرون دریافت کنید. CIF کانون ایران و کانادا، روزنامه شهروند، دانستنی‌ها، پیوند، مجله دانشمند، UBC Persian Club، مجله فرهنگ بی سی، مجله فرهنگ ما و سازمان یلو پیج ایرانیان غرب کانادا. کسانی که همیشه در کلیه امور اجرایی، چاپ، انتشار برنامه‌های دیگه و به خصوص این برنامه نهایت تلاش و همکاری رو کردن، کسانی که با صمیمیت و پشتکاری هم هنرمندان رو در این برنامه یاری کردن، آقایان آقای بهرامی، رامین بهرامی، آقای مرتضی حمزه، آقای مجید ماهیچی و یارو همیشه در صحنه جناب آقای حمید زرگرزاده. همچنین با تشکر از کادر فنی کیمیک سنتر و کلی عزیزانی که شاید نامشون رو من نمیگم ولی همیشه در کنار هنر و هنردوستان و هنرمندان ایرانی بودن و هستن. A journey to the green and colorful Mazandaran. Iranian folk music. Despite all common roots, the folk music in each part of Iran has got different characteristics. It is in correlation with its native myths, dialects, geographic and social situation. The function of each folk melody determines its mood. Love, passion, joy, grief, loneliness, kindness, and hatred. The main characteristics of folkloric songs is in its simplicity and unembellishment. Lyrics and melodies have been sung and inherited through generations and passed on for centuries. سیر و سفر به خطه سرسبز و خوشرنگ و آب مازندران. موسیقی مازندرانی تأثیر و تأثر برگرفته از فرهنگ و آداب و رسوم و باورهای ایرانی است و ظرایف و ویژگی‌های خاص منطقه‌ای خود را دارد. عناصر زنده و ملموس طبیعت این خطه، ناهمواری‌ها، کوه‌ها، جنگل، دریا، کشاورزی. ترانه‌های محلی یا فولکلوریک زبان ساده و زیبای بازگو کننده عواطف است. شور و عشق، شادی و غم، هجران و وصال، خواهش و تمنا، مهربانی و گاه بیزاری. ویژگی ترانه‌های محلی این است که ساده و بی‌پیرایند. این ترانه‌ها سینه به سینه از گذشته‌های بسیار دور از نسلی به نسل دیگر منتقل شده‌اند و به میراث نهاده. بلبل خونش، مگل ونش.
امیدوارم درست گفته باشم. فراوان حضور گرامی شما عزیزان، صمیمانه از شما و عزیزان و مهربانانی که در برگزاری این برنامه به ما یاری دادن سپاسگزاری میکنم و با اغتنام از فرصت اجازه میخوام که دقایقی کوتاه مصدی اوقات شریفتون بشم و موزلی رو با شما در میون بذارم و از شما یاری بطلبم. حتما اطلاع دارید که چند سالی است که متاسفانه کنسرت‌های موسیقی اصیل ایرانی با استقبال شایسته مواجه نمیشه. البته اینجا لازمه که من پرانتز باز کنم و ضمن سپاس مجدد از مهربانی‌های شما عرض کنم که ما واقعا با وجود 3 تا برنامه‌ای که در ونکوور امشب برگزار می‌شد انتظار چنین استقبال شایان و پرشوری رو نداشتیم. واقعا شرمنده محبت‌های شما هستیم، ولی این حقیقتی است. برای اینکه آقای دو تا از اساتید واقعا گرانقدر شهر ما، آقای فرشپوری و آقای بهروزی‌نیا، از من خواستن که در این مجلس من این مطلب رو براتون برسونم. منم ادای وظیفه میکنم. این دو هنرمند گرامی شهر ما الان در شرق کانادا با گروه دستان و خانم محمدخانی مشغول برگزاری کنسرت هستند و از اونجا به آمریکا میرن. من ازشون سوال کردم که چرا این برنامه رو در ونکوور اجرا نمیکنید. گفتم با کمال تاسف کنسرت های گذشته ما با خانم پریسا و آقای سارا رقیلی استقبال در حد انتظاری که ما داشتیم نبود، لذا ما صبر میکنیم تا انشالله شرایط مساعد بشه و مردم استقبالشون بیشتر بشه. من میخوام از شما استدعا کنم، شما فرهنگدان شهر ما هستید و واقعا سفیران فرهنگ و هنر ایرانی در این شهر هستید. من چهرهای همه شما رو میشناسم و شما همیشه لطف داشتید، محبت کردید. خودتون بهتر از من میدونید که موسیقی یکی از بارزترین نمونه هویت فرهنگی و ملی ماست و اون چیزی که باعث اسرار بقای یک ملتیه همین هویت‌های فرهنگی است که هویت‌های ملی رو می‌سازه. من استدعا می‌کنم در هر جمعی که تشریف دارید، در جایی که هستید، در جهت این موزل ریشیابی کنید و در جهت رفعش ما رو راهنمایی کنید، کمک کنید که ما بتونیم این مشکل رو حل کنیم، چون مشکل مشکل فرهنگی ماست، مشکل چهار تا نوازنده یا خواننده نیست. چون حیفه، چون خودتون میدونید که با کمال تأسف هستند کسانی که با فرهنگ ما دشمنی میکنند، یعنی اونهایی که به خاطر داشته باشیم، کسانی که با تاریخ ما، با گذشته ما و تمام سنت‌ها و فرهنگ‌های ملی ما، با موسیقی ما، با تاریخ، با تخت جمشید، با کوروش مخالفن، اینها دشمنان قسم خورده اون آب خاک هستند. موسیقی که ودیعه لایزال خداوندی است و همه ما میدونیم، باید در حفظش و یکی از واقعا بارزترین شاخصه هویت فرهنگی و ملی ماست، باید حفظش کنیم. در هر صورت من بیشتر از این مصدی اوقات شریفتون نمیشم. استدعا میکنم ما رو یاری کنید، ببینیم درد از کجاست. مطمئنا مسائل مالی نیست، برای اینکه سال یکی دو تا کنسرت بیشتر برگزار نمیشه و پول این کنسرت فکر نمیکنم مشکلی باشه برای دوستان. انشالله که با همت شما، یاری شما که امشب واقعا محبت کردید، نشون دادید، این موزل رو انشاءالله حلش میکنیم. من یه مژده‌ای هم برای همه دوستان دارم. خوشبختانه استاد دیگری از اساتید خوب مملکتمون
امشب در اینجا تشریف دارن جناب آقای امیر اسلامی استاد دف هستن. واقعا من استدعا میکنم که ایشون تشریف، هرچی اینجا تاریک نمیبینن ایشون، ولی برای اینکه استاد نی، بله من معذرت میخوام، میدونستم ولی من فری اشتباه لفظی بود. ایشون مدیر گروه نوازندگان فوق لیسانس نوازندگان دانشگاه هنر هستند و مدرس اونجا هستند و فوق لیسانس بودند و الان تشریف آوردن اینجا برای گرفتن دکترا. در آینده انشاءالله از محضر این استاد بزرگوار استفاده خواهیم کرد. مقدمشون رو گرامی می‌داریم، برایشون آرزوی سلامتی و موفقیت داریم. وقت شما رو نمیگیرم و در پایان برای شما عزیزان آرزوی بهروزی و برای ملت ایران آرزوی پیروزی دارم. پاینده ایران. نبخون سر خواهد
شبان هل سکوی یاره جان
اخترد عاشقی جانا در مو صبر و قرار ای دل کوراه چاره ای داد ای داد ای جان ای جان Thank you.
گوشگی سوره درازا کرده ای دل ای دل ای دل سرخ گل گل جهار بازا کرده ای دل ای دل ای دل حلی دار تیره جنازا کرده ای دل ای دل ای دل سبز برگ چادر نمازا کرده ای دل ای دل ای دل آهوی لای ای دل ای دل ای دل آهوی لای ای دل ای دل ای دل مثل بهار ای دل ای دل ای دل مثل بهار ای دل ای دل مثل بهار ای دل ای دل آهوی لای ای دل ای دل آهوی لای ای دل مثل بهاری ای دل ای دل ای دل مثل بهاری ای دل ای دل ای دل مثل بهاری ای دل ای دل ای دل
ناز روم بای لال زادی دیبر گرده حلی دار گل نسان بردی از دیار سوک ده بای بیقرار یار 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 گون برگرمه امسال بهار یار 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 گون برگرمه امسال بهار یار زلفت ای نگار دیده و دل پروانه با رفته ای از شهر و دیار برده ای صبر و همقرار یار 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 گون برگرمه امسال بهار یار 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 گون برگرمه امسال بهار یار سوار بایرم خبر از شیار دشت سر تا دریا کنار ای خدا سخت انتظار یار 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 گون برگرمه امسال بهار یار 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 گون برگرمه امسال بهار یار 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 گون برگرمه امسال بهار یار برار سبز علی جان جان برار برار سبز علی جان کهر بیار چار جلا کمن بروش سفا آفتاب غروب برزم بکار آفتاب غروب I'll be
کدوم چار وی داره برار بیرم اخدم بدم خبر شیار بیرم روجا جان دم بدم خبر شیار بیرم مشوکم آفتاب دکفه من مشوکم آفتاب دکفه تیل پشوکم آفتاب دکفه نوم بمرده از دست این وارشی خوب کلوم بمرده از دست این وارشی کرب کلی بمرده غاز پلی بمرده بلبل سردار بمرده ندیه بهار بمرده مم شوکم آفتاب دکفه مم شوکم آفتاب دکفه گله پشوکم آفتاب دکفه گله پشوکم آفتاب دکفه بلبل سر دار بمرده ندیه بهار بمرده تیم تا ساق سر رو تا مکمر بارش به مو شلاف شلاف او ببرده می قباره ببرده دست اصاره رفه اون قبار بیرین دست اصاره بیرین امیده تر داشون سفر هر راز او بالا بمو او بمو پله ببرده دل بر دل ببرده رفیق اون پله بسازین دل بر دل بسازین مم شوکم آفتاب دکفه مم شوکم آفتاب دکفه تیل پشوکم آفتاب دکفه
در به روز زنگل تجار بیته دست به تلار بیته آفتاب آفتاب زود در به روز زنگل تجار بیته دست به تلار بیته جور میته تخت تنور میته روز سرکلور میته در هوار میته آفتاب آفتاب زود در به روز زنگل تجار میته تخت تنور میته آفتاب آفتاب زود در به روز آشون کار میته مسته گیلار بیته خوبری منار بیته سر ما دوشار بیته آفتاب آفتاب زود در برو زنگل تیجار بیته دفت تلار بیته زنگل تیجار بیته دفت تلار بیته به قربون خمه آی به قربون خمه زلف سیاه بد زلف سیاه فدای آرزه آخ فدای آرزه مانند ما مانند ما be
ببردی دین فائز را به غارت، ببردی دین فائز را به غارت. تو شایی خیلی مشگون آصفایی، تو شایی خیلی مشگون آصفایی. تشریف داشته باشین، تشریف داشته باشین، کارتون باشین. معاشران، معاشران، گل از زلف یار باز کنید، شبی خوش است، بدین قصهش دراز کنید. جناب آقای مرعشی از دوستان خانواده مشکاتیان در جمع ما هستند و دست گلی رو از طرف دختر ایشون آبا مشکاتیان برای گروه آوردن، تقدیم می‌کنم. در ضمن امشب در ضمن ما خوشبختیم، مصادف شده با زادروز استاد نزاکتی، البته باشم که برای ما توی این شهر سمبل محبت، استادی، بزرگواری و پدری بودن و امیدواریم که سالهای سال با سلامتی سایه‌شون بر سر خانواده و ما باشه.
محفل گرمی است، گفتن خداحافظی سخت است. شب خوش.